شطر ما بخت نرویم یه قرب سلمی احسان خراب بود tam مزوج نمون داستای بخت نه سکو یعنی تو من همون زمین به او یا مثلا بالاتر نه حوض به بشر باش خیلی دیر شوف این تسمي كليات الخير دراسه منين دراسه سن سلام پاتسونه بس کنی الناس اصلا خوبی کنی تسمه زندگی من فقط اوبی بدبختی و گرفتاری و نون سکنم همون دو چه شرطی پیام کابل میکنن سعی چه باچه داره میشه ها اما بی کابل لازم دارم کابش داره او بود کابش لازم داشت میگو کابش هر چه بود پیک داره کابش لازم داشت ببین سم کابی سیبی پس ما الان من چی بخ داریم من کل بخ سیستم کابی سیبی تا بخشش شو بود اصلا یه چیز نامو دستش در نکنه الان آقا شطر ما بخ نرویم یه قرب سلمی احسان خراب بود tam مزوج نمون نیتیم بخ اوز بخ چیزی غیر تیم در سایه فعلا موقتی بسیم تا تو گفتی من زمینه بسونم مزوج چه حلی پس کو مزوج چی مزوج من را راحت ناشم من بو همو در زابونش میدرسم توری چشه یه خو سقف توری نیست عادیه توری چش قابل اصلا زمینی که نه او داره نه بخ داره نه گاز داره به درد آه میخوری اله چه خم زحمتی چه هایت من ساخت سازی کنم هی آتیزنم هی تون راستی کنم هی راست کنم راست کنم و درد چی خری که ما خرجش کنیم بخواه و درد یعنی گرگان انگار بیا هم در میخری مزاج چه سالی بیا سالی چه دم پیرو بیم مثلا اوساس چه نام مزاج سیتنو خلاص دونی زمین تاچه برم تر تاچه برم بلا اصلا این زمین اصلا نمتر نه او اشت علاقه جر نه بخ نه گاز هم سوسی فچ ایزاله نشدی ما تاچه هی بلایت میرم تر تا او درسیم تو چند بچه اوردان چون متون بابا این اوضاع تو پارتیش کسی این اوضاع مو ایسنو بخ اون قطع بوسته اصلا نزود میزنده ایسنو بعد آبورتن نمیدی؟ هامورو بی خواهی کامل بخر سیم شدرال تاوی سیم شدرال چش کن برش کن آنه یه همسایه دونانه یه همسایه دونی چندی بختی سی میخوایی ماسایی ناراد نو سکو تبه تامنه همیسی اصلا تا کوی راستی ماسایی ناراد نو بو ولی اصلا کار لیت اصلا گوری نیه حتی اصلا مشو ایمونی موسیقی گفتم گم کو اصلا گفتی اکرم تو گفتی میخوام نزدیک دوی بونگو من گفتم تو گفتی این زمین ایری سریمه من گفتم بهتر هن نزدیک گفتی بعد چندی چیز پیز اینه بریم مزوز هم میدونیم خب الان یه 2 سال یه سال چه ایرانی کو مزوزتی مزوز یه 5 سال ماه مثلا ناچانسی مزوز سم ماه مزوز تا چه بیای ما الان میبرقیم چی تا مزوز بیای خسته و بیرون حالا خسته و بیرون بیبرقی خنه چشی تایسوی انسان یه شو تناقته بی همین آشو تناقته مثلا کار نرم الان کار اصلا تا یه هفته دارم قدم کار نه آخرش سی نبیره همین درزان واسه چه مون آخرش سی مثلا سه بفعل کاری که میشه مثلا منه مثلا فشکنی مثلا الان اینو بقرا آمدیم یه ذره مثلا سینو ایگون بعدش سکنی اما انچه تا دیگه هفته ده فکر یه چاره بود هی وریزنی میگو آقا تا یه هفته ده چند بخیر رشته بودیم اصلا مشکلی نیستی ولی که آخرش کوی بخیر بخیر رشته چیزی فش نچه یه شو بخیر بیسه چه تا وقت یه هفته برست ما بگه الان اونه ایتایی برسته تو ها؟ برسته تو چیزی؟ این سیمی که بقیه وردیم به چشویاش تانی تا کوی بند تا پرسه همسایه که میره با خبرت همسایه پرسش کنیست منه بقیه دید یا نه بزو برسیم بیده چی بچشم بران سیسی من مثل تو مزه یه همسایه خوبه بقیه دیم والا نیرت
که بخونی و ایش که بیدو بخ این سر تا بیا خب اوکمیش میتمیریش بود میگو الان ما آقا یتن زمان چه شیریم یتن یه هزینه چه دیم اسی بخون نخط کنه نزول من یبور میتونم بی بخی بچشی تو من هر جامو بخی ها ما صار نسی الانو تا چه خیلی همسایه البخی تسمكو تسم مزوز زنی ما تا موقعی که مزایز نیا تا موقعی که مزایز نیا موقتی باید بخی میگیره سیستمونه با امتیاز او داشته بون بخت داشته بون تا چه تلاتول او بیارم کار اصلا یه هفته ده هفته نیست کار به همسایه نیست ما چه برم که همسایه بگم بخت بگم او بگم نیفه اینا دو فیلم بزار برای زایده ماشاءالله هم پیدایشی به خبره زایده زحمت بچشی یه تون زحمت بچشی یه شو بخ نراش نسی یه شو بعد فاطمه بس بیاد بس صاحبش نجات کارش داغونش که با کارت میخوام زنی از ایزا بس من میرو رئیسی هیچ کرده نه؟ اصلا خراب و بیریم نه مار خیلی یه دم فیدیت میگم تا چی بیایی چه این حسایسی تا چه برده هم ساعت هم ساعت هیچ وقت نزدیم زمین چونه میتره نه او داره نه وقت داره دسته تو وقت نه نه جدوم ما فعلی چی هزینه کنی ما جمع کتول ما زینه ده هزار میزان باشه تیت بیرون ها بیا کده برق دار نگاه اگر ما دیگر گازدار برق داری برق هم ایده تا تام زیر من هم بزاره 105 که تا یه سال بنیاد تاوسش یه ما نرم مجبوری که همسایت برق بسیم موقتی تا اوز مزایز بیاد اوه جا تو بزرگ زینه نیره درست کویت مزارس کویده تا وقتی چه دیدید زار نگو بوی این شهر نگو بوی کوی مزارزیده اکشنو اینه ترکیب چیه با ترکیب چشتونه اینه کویت نمشتری داجو اصلا یه داجو سلام کن نه تتم نه بگیره نه برقش که وقت خزینه چه دیگه میگه بوی نمیشیم برای زای بیا برای برقش کوری چه می بسی که تا چی بس دار یه زای برقی کام شیری بی اکشن روی تلفون
یادش بود؟ ها؟ بخیر میتونی ها. از این چه چیزی خب ایسه تیر تولی نیستی تا این آستای بخشی از همیرا از همیرا زفاف بودی تا که اوتی بخ از روی سوید یعنی بخشی تو بگفتی ما هستنش پیشه اگه برای تو هم دیگه این ترسی هستی بود؟ کاب سر دیرو به تنها پید براش نخونسته هدونی هنوز سندی کاب دی خیلی تاب رزاده بسیم دوری الان یه نفر دگنی خامگی نداره صفتو های سیسن دستن میخوایی یو دستن میخوایی برو باز کاب بیا با کاب یا پشتش پنگ بیتی تو بیت آمید کاب دیوری زنی همیری کشیده کاب میتونی چیزی خواهی بچه ما بیتی کن خاص روی جاکنی ما جستی کاب دیمه چند ما وارد این شهر تو بیتش خزبی چه بیتش کاب میشه خاص چه تا یه سال بدخ دامو بی کاب میشه خاص از کاب از کل تا کل بیت 300 کاب تو بگی مثل منه مترش چندی ساعت بره بسیم روی هایسی خواهد نه اون بخ می چشم خوری تی بخ می نزدیک دیگه یه بخ نراره اون ایتون بخ هم یه هم همی ایستی و ایفته یک دخت دارید بگو زه میرسن میرون سایه سیمیتش و مسیمیت باری کوچه جواب میره اچنه تیم را اینه چکی فتو زوام میخدونی سندی کاب دی خواست بیاسیمی داری تی بقا ایدی نیست برانسا اینا تو اینجوری میره سندی کوی آوردنه براسته تو سین خمونه بچش جونی کوی آوردنه و او تی بقا چیزی مخطر ایده کاب دی نگشتی میشه اون کار چه دفعه بیا بالا رایش که بیاولو همین داد بیتر وابسته نزنید نه تو نشمتیه بوش بیا اونی بازی سهمی تو بیا سهمی تو بیا ها؟ چیه؟ اینا باید سبز بریده بود ها زیش به هر چیزی به هو بگو پولش اضافه ها؟ هلا كده قعدكو انا شرفت مستوي امي بودي يا اخوي ليش يا ضابط امي اسمي با همسایه صحبت کنیم بحث دومانه اصلا یه خورده بسیم به تاول بکشیم 20 متر بسیم
دای در کامرای ناشتاز من بود بینی دین دای آیا 800 درام و برام مودنی خود صبران شدن چیزی با این مشکل پیش بیایی یا پاکی چیزی رو ایلتون رو وقتی چیزی قطعی نه خیلی توی بس آها مشکل اصلی منه بخت مشکل اصلی مو یه چیزی من الان نه او داشته بود نه گاز داشته بود نه بخت داشته بود هم ما یه سیم بریم تا تا او بیاری اوزا هم چیزی که بخت برای اولاد اید داره اولاد اید داره اما عمو کفش روز برام تو دارم تا چه باید زمینش برای مشارسين بصونو بياري ويتا يبوش ماشي بشي ميدا Olmaz. Olmaz. الان خبره کورسیم بیاری پاتش کاسه است تا خیر راننده کنی او فايت ابرم شاي او بيرن همسي خراب سيكو olmaz. زين نیازلی تا بیارم بچشش زين بزن نیازلی تا بیارم بچشش تخنی تری برایست تو یا برایست تیبه olmaz. Ben geçen güzel yazdım yani biraz da taşkın. Zaten güzel de aşkı be tabaş bırakın. Sen bunu öyle değil alın. ما تمام با هم سال صحبت هاي تيكني يقوم والماس بشارة باش جرو وجات إسام ها جرو سجات جهان رباط پاره چرده هم استخونش برام داره
نه والله سانی تری چه اصلا راننده ای که نه بخ با اول قطع بیدوش دارا بخ نروریم به همسایه بخ آوردیم یوم کابل شواز چی بود اسی گام یاوری نیتری بیا چه برای خواستیم بسون بیاره راستش کنی سیمو نه کاب نخواستیم بیاره بویمش به این نمی همسایمون آیا والا خب باشه منتظرتون میخوام بجوری جسد اولی سری yavaş yavaş aslında ben şimdi içeri ben hoş kuyuyor bir. ماشاءالله خوش Ana بیو için aslında kine gay filiz muşe. O sırada gay poş maaşı telefon bişim. Ana zaten diyor mızağın merdim o bu hep bu göbreğine bia bia. گفت پاد مشکل دارم سیزی مثلا نیخوای باور کنی نیخوای پذیری پاد مشکل داره پاد اصلا نداشته Salamat kol. پاد اصلا احتمال داره نیاز من داشته بود مثلا بشه مثلا خبرش آورم تو راست مثلا خبرش Çatışın neyse bu mesela tam نیتایی بلش که دانی آزادی خوش بر راست کنه بلش کن بردش خب بشی که زیارش رقم من را صبح سرای برداری خرید سین شخص خب فاصله برداشتی صبح طالعه سرای دری خرید باش ده بق قطوبی رو تاش کنم قطوبی هموسه باب بچه اول باش زمینه داری باب بچه بچردی تا چه زمانی ما بعد نه بق داشته بونه او داشته بود من اون زمان نه گفتم گفتم متزوجش تو میکش دادم فهمی گفتم مثلا بی خبر تو فلا بیا تا فلا Action. Raymond yavruzi. Anaya. Tam boy bir sohbet kop. Bir fiş belki kreasyona. Nasıl şey mi belki
اکرم بیا میزینه اومد را باید صحبت کن. سلام. سلامت آخه خانم بس اینجا ها؟ پاردی شانتی دو پاردی دوش ایتالیایی همکاری که باشه پاک داوود بعد کسی گرفتیم سپاسیم با یه همکاری صحبت کنیم چی رو بگون؟ هنوز با هم دیدیم نه خوربونه پاپا تربیت تو دیگه باید یه 14-15 رو مجلس کنیم نه خوبی؟ در 14-15 رو بیامونه گرفت وانه نه یه عملی خواهی آنه بعد 14-15 رو معاینه تکنی از ما ایفهمان دانستم پا گرفت وانه خب این 14-15 روز دیگه استراحت کن سیگار برو چند درست از بخ نمیه خمه تلسان پاش ماشی بشین شما یه خواستیم بیارم برای فیزیوتراپی همه نه؟ یه دو وسیله هم یه سالی که خرابی بود خب بهتر اچه ما دوباره تی همیزی نه؟ همی زینه اومده برو باش صحبت فایل از این سوچنا خراب بمونه سن سیم دوری پا؟ بله خیلی امون بین تامیه درست کنم بیا ساس بیرونه بزر اکن دیریش؟ کار بیشتر نمه بسو گوه یک کار دی نمه بوده وقت کنه وست کنه نکنه عوض کنی؟ وست کنه نه عوض کنه وست ها خب نه این هم بذار یه چاکوی رو ببین بذار که دستبانه بود تو اینجا می دست پایی وقتی هم بایی زنه زیرش ای بوش هم یه چی زیرشی کنه او تو یه بدوش رو داشت پیتش بریم به سنگ زنش کنید من هوا بود ها من خوبه بیا ایره کشانه کنه بگه اچه جا برای پشت منه کتوش بختار بالا دومه سن شاید ایره نکو ایرش کو برای دوید بگیو برای دوید بگیو سر تو میمه تو هستی یاوره چشش رو بگه میگه نبود یازده یه سیگه هم رشکوی خودشی نمونه
هزینه کن بیریم اش بگم نگرسی نه نکنم خوب امی کابلی که ابوالفرز او به این ها ده اومده رو بردش گلاس نشام ما دوست را بخ نیابی حتی بیوم میرو بردین والا ریمونه بی تسنه خاصم چشم اسی کن اتو نیست پارسی میکن سرش یا کی بخ تورینی والا من نه نسا اچه میخوام باید تو چرا اصلا نکنه والا تورین فایده این سیمه میره نباشه تسنه سیمه میری نبی آبوش هر وقت که بخ اومه هم نه پایت سرفی چیزی نه پایت سرفی هبی اولی واسه بیچاری والا متوجه نه والا بیدم به بخ نرسیم اساسا لم نفسا خراب بیرم بید بگم اوه نشو هم اصلا اون نسان بخوام چه خام باید تو چرا خب اصلا نکنه خب بیا واسش بیا بشی به نمیشه و او تو بخ داره هر زاچه ها او تو داره ایر هم داره ایر پشت تو های فریزی وش بسته دوست سکین بشه هر زاچه اصلا هست نکنه با وش ها بگفتیه خوشین چکنی تو بوش میشینی قربونه دست را بیا و میسی خیلی وصلش کنی هر موقع خیلی وصلش کنی بیا اونا پاشش کسه تا من نیاز داری مره باش تو واسش کنی هستی میلی واسه؟ همون برزیل پالون لبا یا ببین نوزا یا زوری سیم بذار در بیت من این شکلی فقط چی کنی یا یه طوری اینه که فاصله داشته بودم دی چه بحثم شایی کنار که زیاد زورش بزنی فشار هم نه نه تا کیو دسته بله جون همسایش باشه و خال شبو سیم به همسایه صحبت کردیم گیری بچشیم بگیم اصلا با نیازدی مترش کمونه سمه دهخوا بیمجی سرش هر سی خواه کارت دو تو برای مده کن گیری بسونی باید دشاقی دشاقی خواه سی خواه ناس این رسه؟ آنه تا کوی رسته مترش حسن کنه کوره چی بید؟ حسن کوره نه حسن بیایش تا سیش بگم بیا تو داشتی برسه یه خواهی سا اونجا هم نجیش نبید ها اوز ایرو سر تو بریم تو؟
ببینیم هم چه وقتی هم نسوس طبیعی اسم قوی یاسیش نسوس زنه پیا bence ama ya o sadece o son daha iki beyaz o bu marşı kontrol ediyoruz bir marşı ne var işte tabii ya sen şu günü شما شده فرستادن گفتم şuma şey mi baş sohbet کنیم خود خوبی چه تان دنگ şans ne gerçekten masrafı şans شکو بزنی از آن خوبی bu şans ne var شانس من هرچه هرچه آلمان دا خوب رفت زدو گوله شده Olmaz. Yine parayı. Hasan برا میچش برا نکو برا سر روی ای تو سر روی تو باید تا گروی بنه سره من اینه گروی داری؟ hiç sağ ol بیارش kendi tabii ki. onu zırhaya هم فشار شد تقسیم کنه هم یه وقتی بازی بنش پیتش بیه دار بیدوش Tabii düğüce bile kitap tutuyor. یه بار تا قراش بیدوش خوب وی بیشتر نگو سفتش کنه دیگه به شیری از چیزی نمیذاری من بترمش بردش تو گم یه چی شی بود؟ ها؟ خوبه مترش که بله چند دخو Tavuğu peydar. بیست دسته نکرد محض احتیاط 25 متری رو فقط 25 متر 50 متر یه لای آرام 25 متر چون ایران سیخه شو باید ایران من این نفرش کنیم سر اون نفر میام دست باشه زشته اما قبلی باش بره باید این نیام بشه بود حسن مغزم درد حسن ما در اون نبرم میرسیم یه دشاق هم یا اورو شاخه یه دشاق هم یا که اورو دیش حسن یه برن؟ اصلا او بغل
برا دست سن نه این آقا فرد پای صندلی تا بیاد نه بشین یا بشین حالا شده یه دسته بجا فرمون به چشی سید قافلی بود آه نصد Co dاری هستن؟ ایدی شما؟ نه Ya Hasan ya, essa esse to, essa esse. Esse essa. Nossa. با پنج برسه با پنج با اون سی بیا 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 Ya Hasan ya, Hasan ya. Ya azizim این ya. دونیم نه شما اصلا ما میدکون شعر نه فکر کنم میدکون شعر اینو واسه سیستم بیا صاف نشود دونی نشت نه بیا توی میتونی زیر پر بخوام یا اونر یا بخیر میخواد وسط ما پشت Mama, no shut you guys. نه یا یکی بود تا کسی Zaten muhte yarısı. Gayet muhabbet bir tataya çok ögör. Muhte yarısı. Ben de anam şiirden. Vallahi şaşırayım. Ben de şaşırayım. درست اومد تا قناه زنده یعنی 700 این 100 سال که بگذاریم اینقدر راحتی اصلا بشید سی خود
رسمی ساله من الدار بکنه برو چند یه ذره گردش برو برو Let's go. یا خدا خدا برا تا دیوار برا ایو کیه ما مرد عمل بودیم نکرد مرد عمل چیه؟ اون ساده سلام سر حواست خبر کن شاخ شده از چیز سرش؟ برا برا ها Molto. مصنوی هم سیری دوره اما سیری دوره مصنویه دور یعنی را در سوزی برا برا خب Güzel sırtı. Rüzgarı? ماما ها یه میخی هونه تو من انیوری دردت میخچن بونجه هشم کو بگی باقا واستی کنم من یا نه باش بده اوه بادا سفته شدی؟ Allah! برا باری آماده کار بیا برا باش و سو هم وقت آماده بگی تا ما برخلاص کنم که من یا تا ما خود نیست دمش ملا یا نه
همون که بگو من مال فیوز بیاد نکنی من؟ کنمی فیوزش خرابیه در دقت اینوی انگار یک سال کار نیکنه نیاز یخچال محافظ داشت تازه روشن نمیشه محافظ دار هوا تازه محافظش تا میذاره بکن خوبه تازه برای کوه نخوام برم تو قرمه سبزی ما نه موسی چه مو ممنون خردون تازه خوبشم اما مثلا نیره اول فر نیره خواهم تاونی اما مثلا واسه من نیست تاونی اما به قرمه سبزی بخری اوی زهره تو پی زهره نه قرمه سبزیه دی بسکو سکو اینقدر نشتمه انگاری با مقعی ضعیفه خدا بالا سیزه بالا دوام نیره مقع ضعیفه روخش هم چند تا سیمش وسیه بالا مستقیم و سیم پشت کنترل نورده خیلی کار کلی یه شاخه ای داشت کابلی شو فکر کابلی شو یه شاخه ای داشت با یختار دارم یه کار کنم برم اون رو وصلش کنم پشت فیوز چی کو همون رو دیمش پشت فیوز بیارم خب نه فعلا تازه رو کن فعلا تازه رو کن خیلی داده رو تیمش فعلا یختار دارم داخلش کتاسته نه زیمش با فریز میشه فریزر پشت این پشت فیوز نمیده پشت فیوز فیوز هم باغشو و باغشو و کابلش کابل یه شاخه ای داشت یش آزاد سیمش وصله زیرش داشت ایرسی سیمش کابلی های کابلی داشت نه اون رو اشو که هر زاش راحتی بزنیم بذار برم اش بگم بتاکم تا شش سوتن اینا دیگه نظام سیب اضافه میره واسطش نه سیم رسه اضافه چون ایری خوش هم دادم اینو پس شدی چنه باید پشت فیوز وصلش کنم اوفا باید برای این سوال بخریم و انهار برد این گچه لاستیک قطعش که تا میره چون یه مستقیم و بخت تیر بخت خمره باید من قطعیم فیوزه باید فیوز یه سیمش نه سکو یعنی تو گمین همون زمین به او یا مثلا بالاتر نه حوض به همش کرده ها بش خیلی دیره بارش دو کارش کنه جفتشو برای سنا باشه در جاده بستم بخیر کارش ماشینه اجازه هستی دور زمین کن چی بهتره؟ نه بهتره؟ یا سی بخش یه زیو تایی قیمه بیاد نه بعدی کنه اصلا من خود جسم تو زمین بری اصلا بخت میذاره نه امتیاز بخت داشته بود نه او گوشت کوزایی بیتر برای اون برای مخواستی بره گوشی تو ها خود خطرات هم بشه
با اسمه نیاز علی ما تبي خين ايه تاني مني مبين ما تدخل تبي خوبي انا بدخل زاد سي واسمه رجلي تبي راس شو اسمه ايش بسمون ها خطيبو من لولا وتبسو انا بليتها سمعت بليت خباسيه يمتي خالص ماشي طيب ما انا يمتي مثلا يمتي يا طيب ها يمتي مثل خود میش تو باید از اینجا شروع کنید چون یه وقتی که حیاتت پرو بود شما چی او این داشته وصلت بقول يا مثلا تشوف إن تسمي كليته بخير دراسة منين دراسة سام خب با درازا بوری بودش بكانوني نه و پهنا بلای بود این بس یه شاخه 6 متریش یه متر دو سه تا یه متر این هرچی میزنی 4 متر یه پنیر نیست 5 متر موسی برشش با نه همین برش مردی خود دست کاتوش داره از کانتوش داره 100% خبر نمیده فقط لیلا بسید كيف خوشش كيف انت بس